تو ای مادر، تو ای معنای ایثار، وفا را در رخت تفسیر کردم. برای جستن عشق و صداقت تو را، تنها تو را تصویر کردم. چه شبها چشم تو بیدار می ماند که شاید خواب در چشمم ببیند. دلت غمهای خود از یاد می برد مگر شادی به لبهایم نشیند. چه زحمتها برای من کشیدی که من آسوده باشم در کنارت. بهارت با خزان غم به سر شد، به امیدی که باشم نوبهارت. تو چون شمعی به شبهای سیاهم به تسکین غم من گریه کردی. تو زن بودی و من در دامن تو گرفتم درس عشق و رادمردی. تو ای مفهوم عشق، ای راز هستی، فداکاری، صبوری، بی ریایی. تو ای مصداق لطف و مهربانی، ز تو جویم نشان روشنایی.